خیلی تحت فشاره؟ خیلی تحت فشاره. نمیدونم چرا. بدبختی‌های تموم عالم، نفریناش، فقط تو تقدیر آدمای بی‌وفا نوشته شد. ما که از عمد بی‌وفایی نکردیم. ما هم خیلی ناراحت شدیم. ما خیلی شبا نتونستیم راحت بخوابیم. نمیدونم چرا درک نمی‌کنه که من نمیخوام در حقش بی‌انصافی کنم. من میخوام حق برابر بهش بدم، برابر دوستش داشته باشم، اما اون نمیفهمه. منم ازش تعجب میکنم. از بچگی دوستیم. از من ترسید. یه بار منو امتحان میکرد و میدید. تو هم با حرف بچه قضیه رو تموم کردی. بهش میگفتی که با هم ازدواج کردیم. تو حالت خوبه؟ داشت میمرد، تحمل نداره. اینجوری حداقل آرومه، آروم از لحاظ ذهنی آماده میشه. وایسا من میبینم. مونا، آزرا پشت دره. چی؟ یه کاری کن، همینجا بمان. هر چی شد اصلا نذار بیاد تو اتاق. میشه بیام تو؟ اینم سواله که میپرسی؟ چی کار کنم؟ عادت ندارم به زور وارد خونه دیگران بشم. لطفاً بیا تو. میتونم اینجا بشینم؟ اینم نیازی نیست بپرسی آزرا. شایدم نباید اینجا بشینم، چون هر چیزی از طرف تو برای من گرون تموم میشه. بشین لطفاً. دوستیمونو که بیخیال شدی، حالا کنارم هم نمیخوای بشینی؟ یادته مونا، از بچگی تا همین الان همه چی رو مثل هم می‌خریدیم. لباس مثل هم، وسایل مثل هم. یه روزایی بود که لباسی رو دوست داشتیم و نمیتونستیم پیدا کنیم، ولی به خاطر همدیگه قیدش رو میزدیم.
و اگه یکیمون یه چیزی داشت و اون یکی نداشتش، به خاطر هم خوشحال می شدیم. من اون روزی رو یادمه که از یه لباس خوشمون اومده بود. قیمتش اونقدر گرون بود که باید پولامون رو هم میذاشتیم که بخریمش. بعد پولامون رو هم گذاشتیم و خریدیمش. گاهی تو میپوشیدی، گاهی هم من. اما واقعیت اینه که اول من خوشم اومد. یادته؟ اما بیشتر پولشو من دادم، نه؟ اشتباه منم همین بود. اگه لباسو نشونت نمیدادم، نه تو خوشت میومد، نه پولشو میدادی و نه هیچ وقت صاحبش میشدی. اون موقع که با شریک شدن مشکلی نداشتی. الان چی شده؟ اون موقع مشکلی نبود، ولی الان هست. یه چیزایی رو قبلا دوست داشتم، ولی الان ازشون خوشم نمیاد. نمیتونم هضم کنم خیانت کردن دوستمو، دور شدن شوهرمو، نزدیکش به تو. مونا، من همه چی رو فراموش میکنم. تو رو میبخشم، اما لطفاً دیگه دنبال شوهرم نباش. اونو فراموش کن. شاهمی رو به هم برگردون. ازم دورش نکن. بدون شاهمیر نمیتونم. بدون اون نمیتونم زندگی کنم. امروز اومدم امانتیمو پس بگیرم. همون امانتی که اصلاً بهت نداده بودم. اگه تو نمی اومدی تو زندگی شاهمیر، اون هرگز عشقمو فراموش نمی کرد. الانم همونقدر دوستم داره. قبلا هیچ وقت از من بچه نخواسته بود، ولی الان از وقتی تو اومدی تو زندگیش بچه میخواد. خودت میدونی که در توان من نیست. من نمیتونم. آزرا اونم آدمه. اونم حق داره خوشحال باشه، نه؟ اونم تو رو دوست داره. ولی تو چرا میخوای از داشتن بچه محرومش کنی؟ از ضعفم سوء استفاده میکنی؟ نه آزرا، من بهت قول میدم شاهمیر با وجود من درست مثل قبل دوست داشته باشه. نمیذارم کمبودشو حس کنی. من بچه به دنیا میارم و تو میشی مادرش. بچه من تو رو هم مامان صدا میزنه. نامادری نه. میخوام مادر باشم. من اون روزی رو یادمه که از یه لباس خوشمون اومده بود. قیمتش اونقدر گرون بود که باید پولامونو میذاشتیم
شاهمیر با وجود من درست مثل قبل تو رو دوست داشته باشه. من بچه به دنیا میارم و تو میشی مادرش. بچه من تو رو مامان صدا میزنی. خانم آذرا شاهمیر، 6 سال از ازدواجتون میگذره. دکترتونم که دکتر خیلی خوبی بوده. جواب آزمایش شوهرتونم که طبیعیه. با شوهرتون اومدین؟ چرا استرس دارین؟ لطفاً آروم باشین. با شوهرتون اومدین؟ کسی همراهم نیست. تنها. راستش تعریف شما را زیاد شنیده بودم. دیگه خودم آدرس از این ور اون ور پرسیدم و اومدم. بله. مردم میگن دستتون شفا داره. راستش دکتر خودم که میرم پیشش و دکترای دیگه به هم گفتن که وقت میبره ولی غیر ممکن نیست. خب منم تا امروز منتظر بودم. ولی الان زیاد وقت ندارم. فقط 4 ماه دیگه فرصت دارم. من بچه میخوام. و اگه باردار نشم اون وقت شوهرم دوباره ازدواج میکنه. دکتر لطفاً یه نگاهی به پرونده‌ام بندازین. به هم بگین تو این دنیای بزرگ خدا به هم یه بچه کوچیک میده یا نه؟ آره انشالله. منم تمام تلاشمو میکنم. پرونده‌تون رو دیدم. به امید خدا همه چی درست میشه انشالله. آبجی آبده میگفت واسه بله برون میخوان بیان. میشنوی شاهنواز؟ آره شنیدم. پولم که بهتون دادم. این قضیه به خاطر پول معطل نمونده. به خاطر خانومت معطل مونده. شما چرا اینقدر منتظر اومدنشی؟ بهتون که گفتم اون دیگه برای من مرده. پسرم باید به مردمم جواب پس بدیم. اونا چی میگن؟ مردم این قصه ها رو با گریه میشنون و با خنده تعریف میکنن. پیش آدمای غریبه که نمیتونیم از الان اختلافاتمون رو تعریف کنیم. فردا هم اونا به خواهرت تیکه میندازن. خب چی کار کنم؟ به دست و پاش بیفتم؟ برو بچه ها رو بیار. ببین چطور دنبالت راه میفته. بعدش هم نگهش دار. مامان، بچه ها خیلی کوچیکن. کسی نیست به کار من برسه. کی میخواد مراقب بچه ها باشه؟ اصلا به اونجا نمیرسه پسرم. میبینی
یه روزم نمیتونه بدون بچه ها بمونه. با سر میاد خونه. خدای مهربون، آغوش خالی منو با یه بچه پر کن. ای وای. چی شده دخترم؟ چرا دیر کردی؟ خوابی؟ آره خوابید. نمیدونم چرا خوابش نمی برد. داشتم فکر می کردم حلقه الماس خیلی گرون نیست؟ گرون که هست دخترم، ولی چی کار کنیم؟ باید بگیریم. به فکر آبرومون باید باشیم، نه؟ مادر جون، بله دخترم بگو. من میخوام یه چیزی بپرسم. باشه دخترم بپرس چی شده؟ میخواستم بگم که من همیشه تلاش کردم خوشحال باشیم. اصلا یادم نمیاد که شما رو عمدن اذیت کرده باشم. اگرم کردم لطفاً منو ببخشید. مادر جون لطفاً به هم بگین آزرا من بخشیدم. وای چی کار میکنی دخترم؟ بلند شو. نه مادر جون به هم بگین آزرا من بخشیدمت. بگین خدا ازت راضی باشه. باشه من تو رو بخشیدم. خدا هم ازت راضیه. خیلی ممنون مادر جون، خیلی ممنونم. داداش شاهنواز منو ببخشی. مگه چه بدی کردی؟ پس بگین برو من بخشیدمت. بگین خدا ازت راضیه. آره من بخشیدمت. آبجی جون اگه اشتباه یا خطایی کردم منو ببخش. من که تو رو بخشیدم خواهر. خدا هم تو رو ببخشه. من هیچ وقت عمدن کسی رو نرنجوندم. نمیخوام کسی ازم ناراحت باشه. وقتی مامان تو رو بخشیده ما دیگه چی میتونیم بگیم؟ فقط مواظب مامانمون باش. باشه روی چشمام. ایشون مثل مادرمه. شما فقط یه بار بگین برو آزرا من بخشیدمت. بگین خدا ازت راضیه. آره من که بخشیدمت آزرا. خدا ازت راضی باشه. ممنون آبجی آبده. حنا جون تو مثل خواهر کوچیکمی. اگه ناراحتت کردم لطفاً منو ببخش. یه چیزی بگم زنده داشت؟ ناراحت نمیشین؟ نه بگو. آدم نباید انقدر ظالم باشه که وجدانش آروم نباشه. شما دوتا عروسا با هم
کاری که با مامان بیوم کردین و فقط خودمون میدونیم. اینجوری نگو هنا. من چی کارت کردم؟ ببین، داری اینو از من میپرسی؟ هرچی، نمیخوام وارد این بحث بشم، اما بدون چوب خدا صدا نداره. من از نفرین خیلی میترسم. منو نفرین نکن. این چه مزخرفاتیه هنا؟ آزرای مظلوم هیچ وقت به کسی بدی نکرده. همینجوریش هم ناراحته. نه داداش شاهنواز، من بخشش میخوام. برید، من شما رو بخشیدم. ممنون هنا، ممنونم. دعا کن خدا ازم راضی باشه و بهم یه بچه بده. عروسا با غرور جوانیشون به مادر شوهر بیوهشون ظلم میکنن، اما اینو فراموش میکنن که چوب خدا صدا نداره و اگه خورد خیلی خطرناکه. ولی خدا شاهده که من تا الان عروسامو حتی یک بارم نفرین نکردم. از اون مادر شوهرام نیستم که دشمن خوشحالی عروسام باشم. برو دخترم، خدا هدایتت کنه، خدا آغوشتو پر کنه، خدا کمکت کنه. من که بخشیدمت. خدای مهربونم، ازم راضی باش. من نمیدونم کیا رو رنجوندم. به جای بنده هاتم منو ببخشو. آغوشمو پر کن. ای تویی؟ بیا تو. بچه ها کجا؟ بچه ها بالا خوابیدن. چی شده شاهنواز؟ پاشو پسرم، بابا اومده. پاشو. آخه چرا داری بچه پاشو ها رو عزیزم، بیدار پاشو. میکنی؟ حساب کن پسرم، الان مسکان میاد وسایلش رو جمع میکنه. نیازی نیست وسایلش رو جمع کنه. من بچه ها رو میبرم. خدای من شاهنواز این کارو نکن. باید با باباتون بیان. حساب کن پسرم، این چه کاریه میکنی؟ اینجوری خونه آباد نمیشه. دخترتو چه خونه یا میخواد بسازه؟ نمیذارم بچه هم پیش یه زن خودسری مثل این بمونن. داری چی کار میکنی؟ دارم بچه همو میبرم. چطور میتونی ببریشون؟ چرا نتونم؟ من پدرشونم. میخوام بچه هامو ببرم. بدش من گریه. برو اونور. از بچه هم دور بمون. عقلتو سر جاش میانه. میخوام ببینم که تو چقدر عاقلی. بچه داره گریه میکنه، بده به اون. این بچه بدون مادرش نمیتونه بمونه. مسکان نذار بچه رو ببره. این کارو نکن، این دختر دیوونه شده. بیا برو دنبالش، نذار بچه رو ببره. شاهنواز اصلا خدا بایستا. پسرم این کارو نکن. خواهش میکنم. من ازت معذرت میخوام. خواهش میکنم بچه ها رو نبر. بچه ها بدون مادرشون نمیتونن باشن. خواهش میکنم. مسکان چرا اینطوری وایسادی؟ بچه ها تو داری میبری. اونا بدون تو نمیتونن بمونن. خواهش میکنم اینم با خودت ببر. بچه ها بدون اون نمیتونن بمونن. من ازت معذرت میخوام. من نمیخوام برم جایی. مسکان حرف بزن. محض رضای خدا. بابا بذاری به خاطر بچه میشه
تو نمیتونن بمونن. مامانم بمونه. شاهنواز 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 بچه ها عابده داره دوباره بچه به دنیا میاره. انشالله خدا کمکش کنه به خوبی و خوشی این مدت رو بگذرونه. آمین. دو کلمه آمین بگو دخترم. بچه‌م مگه چی کارت کرده که دهنتو باز نمی کنی؟ نه چرا اینجوری باشم؟ خیلی مبارکتون باشه. باور کنین شما خوب باشین منم خوشحالم. همیشه دعا میکنم این خونه پر از بچه باشه. آمین. تو خونه ای که بچه باشه اونجا پر از برکت و خوشحالیه. آبجی هم انشالله دختردار بشه. یه پسر یه دختر. خانواده‌اش کامل میشه. من که همیشه دعا میکنم شاه میره منم پدر بشه، صاحب فرزند بشه. بابا من میخوام برم پیش تا فردا میاد. زن داداش کجاست؟ خونه مامانشه. داداش پس چرا اونجا ولش کردی؟ این اشتباهه. همین الان برید و بچه ها رو دوباره ببرید پیشش. چرا ببرتشون؟ مگه ما مردیم که نتونیم از بچه ها مواظبت کنیم؟ بیا اینجا پسرم. بیا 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 پسرم. چرا گریه میکنی؟ ببین مامان بزرگ اینجاست، زن عمو هست، عمو هست. چرا گریه میکنی؟ تا وقتی که مامانم تو این خونه نباشه منم نمیخوام باشم. بیا اینجا. بیا این لقمه رو بخور. دهنتو واکن. بخور. نه بخور. بخور دیگه عزیزم. بخور. آفرین پسرم. بخور. چی کار میکنی عزیزم؟ بری من میبرمت. اون پدری که با زور بچه هاشو از مادرش جدا کنه پدر خوبی نیست. همش هم سر کاره. بچه ها تمام روز اونجا گشنه و تشنه میمونن، مثل بچه های یتیم از عمه‌شون کتک میخورن. اونا هنوز خیلی کوچیک. نمیدونم الان تو چه حالی هم. کسی بهشون شیر داده یا نه. بهش زیر پای مادره به خاطر همین تصمیمای سخت. وگرنه یه لقمه هم پدرم میتونه بده. اما یه مادر غرور و زندگیشو همه رو برای بچه هاش میخواد. اگه غرورتو کنار بذاری و برگردی خونت، شوهرت قدرتو خیلی میدونه. بچه هات همیشه مال تو هم. دخترم هانیت کوچیکه. شیراز میفهمه. اونا بهت نیاز دارن. اگه الان تو این شرایط کنارشون نباشی تا آخر عمر ازت متنفرم. به حرفام گوش کن. بری. منم همراهت میرم. اگه یه شب بچه ها بدون تو بمونن دیگه هر شب عادت میکنن. بعد از اون دیگه همیشه بچه ها ساکت میمونن. شوهرت هم عادت میکنه به نبودنت. اشکالی نداره. بچه ها رو غریبه نبرده.
پدر خودشون برده. بچه ها رو به این خاطر از مادرشون گرفته که اونو با زور مجبور کنه. پدر چرا باید مادر رو مجبور به کاری کنه؟ در حالی که هر دو به یه اندازه بچه ها رو دوست دارن. پس چرا مادر تو این رابطه تحقیر بشه؟ من نمیرم. مادرم و قدرت دارم، نه نقطه ضعف. اینجور مواقع نباید نقطه ضعف نشون بدی تا کسی مادر رو دست کم نگیره و تحقیر نکنه. اگه اون 3 کلمه رو گفت بعد طلاقت داد چی کار کنی؟ من از اون 3 کلمه ای که تو عقلش گفتم بیشتر از این 3 کلمه افسوس میخورم. اون وقت چرا این چیزا رو بهم نگفتی؟ همون موقعی که میگفتی بلند بگو که عاقد صدا تو بشنوه ها؟ مسکن چرا نمیفهمی؟ اون بچه ها رو برده. من یه زن مریضم، اگه مردم چی؟ دنیا خیلی ظالمه عزیزم. بدون مردای اینجا اگه یه زن رو تنها ببینن گرگ میشن، گرگ. تو رو راحت نمیذارم. هرچی میخوای بگو، اما این یه حرف منو خوب گوش کن. من از اون زنا نیستم که کسی منو تهدید کنه. همونقدر که من از بچه ها حق دارم اونم داره. خوب شد بچه ها رو برد. حداقل بچه ها پیش اون بمونن. تو واسه پول پوشک بهم طعنه نمیزنی. بابا با مامان دعوا کرد و ما رو با خودش آورد. ببینم دهنتو وا کن. دندوناتو موش خورده. خب دیگه حالا بیا غذاتو بخور. بگیر وا کن. ببینم این بچه ننه چی میگفت؟ هیچی، در مورد مامانش حرف میزد. حرف نمیزد، داشت شکایت میکرد. چیزی نیست هانا. و شما با بچه نشستین و غیبت ما رو میکنی؟ من که گفتم هیچی نیست. داشتم میگفتم مامانم کی میاد. مامانت نه میاد نه میذاریم که بیاد. پس منم میرم پیش مامانم. چطوری میری؟ چطوری میری از اینجا؟ ببینم چطوری. میخوام برم. میرم. تو رو باید تربیت کنم. الان میبرم تو انبار زندونیت میکنم. هانا تو چت شده؟ از مامانش دوره، اونو میخواد چیکار کنه پس؟ این بچه نیست که آتیشه، آتیش. مامانش اینو پر روش کرده. بزرگ بشه یه روز ما رو هم میسوزونه. چه خبره؟ چه نمایشی رو انداختین؟ مامان، چهره واقعی این نوت هم دیدیم. این شیراز نشسته پیش آزرا بدگویی ما رو میکردن و ایشون داشت با ناز بهش غذا میداد. مام بزرگ این چاق منو زد. به کی گفتی چاق؟ ساکت شو، برو ور ببینم. و تو؟ کجاست اون چهرت که دست التماس بلند کرده بود یا از همه معذرت میخواستی؟ فکر کردی جاریت میاد یهو ما بد شدیم؟ بعدم که دیدی جاریت نیامد بچه ها رو زدی زیر بغلت و بعد ما رو پیش بچه ها گفتی. اوی خانم، این دعاها اینجوری قبول نمیشه. نیتت باید پاک باشه. با این حسای الکی مادرونه هیچ کس مادر نمیشه. کسی که بخواد خودشو مادر جا بزنه جادوگره. میبینی هانا؟ حالا این بچه از ما براش عزیزتر شده. گوش کن. لازم نکرده با دست بهش غذا بدی. بزرگ شده. بذار پیشش گشنه شد خودش میخوره. نه نمیخورم. پس از گشنگی بمیر. نمیخورم. گوش کن. برو به اون کوچیکه برس. اعصاب انقدر جیغ جیغ زده مغز منو خورده توی خونه.
اینجا کسی به ناز و نوازش عادت نداره. یه بار دوبار بهش محل ندی خودش درست میشه. فهمیدی؟ نمایش واسم درست کردن. مادر بزرگ شدنم واسه من عذابه. چرا وایسیدین اینجا منو نگاه میکنید؟ برید داخل. بیا بریم عزیزم. کلاً به اون مامانش رفته. شیراز چرا اینجا خوابیدی؟ عمه منو زد. عمه به هم حرفایی زشت زد. عمه اذیتم میکنه. کتکم زد بابایی. بابا در روم قفل کرده بود.